دوستا قومای گل سلام. من این ویدیو که ما میخوایم بگم که وقتی که شما چاول پختانی نه تازه از بله دیگ کی تازه از بله منقال از بله چوله یا از بله گیس که شما که است تازه که بالین تازه دیگ فرش خامخا بویش تازه بال میشه بویش فرش است چاول فرش چای که بریانی باشه چای ساده چاول باشه معلوم داره بوی چاول که است خوب است و دل آدم که است میخواد تو فرش که است بخوری گرم که است چاول بخوری لیکن منی مدیکال ساینس دیگه شماری تجویز منه که شما که است چاول گرم که است نخرین بلکه چاول که است شما منی فریج بیلو چاول که یخ شد از بعد که است اور که است برو بدر کو اور که است بیشک منی مایکروویو که است دوباره گرم کو یا از بعد بله گیسم که تو گرم کنی بخوری که است از لحاظ صحی که است از لحاظ صحت که است برای صحت چون که است خوب از لحاظ مدیکالی برای صحت چون که است زیاد فایده منده خاص طور پر او آدمایی که اونا که است دیابتیس که است در مطلب که است اونا ناجوری شوگر در بریزنه خب وجهش چیز است وجهش اگر ما مثلا اگر از خالی شمار که است تر گپ بگم شاید بعد ذهن باز شما با یاری طبابت شروع کرده رفته که است یگو یونانی کتاب یگو یونانی طبیب را که است خانده دیگه نال مستن که استیاز بله اینترنت گو ټوټکه که زده گیر شماده ماده قدمو شیر نه این ترنی است برای اینکه ما تو خود ثابت کنم ما که است میخوایم بر اجازه بدین که ما فون که است باز کنم برای فون که است شماره یک آرتیکل که است نشان میدم مطلب اگر فون ما که است شمار نشود ده بیتنه مطلب اگر نشود ده نتنیس مطلب خالی شما کم سے کم یک چیز خو میتن بفهمین که مطلب یک است از بله جان هاپکین یونیورسیتی است جان هاپکین که است بسیار یک مشهور یونیورسیتی است در منی امریکا که است در منی مدیکال که است خاص طور پر بسیار پاپولر است خاص طور پر در معامله کانسر که است نال دیگه نال مستن که است منی زی سایت شما که است این آرتیکل بون بخوان ماید فیدیگم که است کوشش کنم بایر معلوم نی کیمره از ما که است زوم کدو که است ایشو من بعض اوقات اگر شمار نشود ده بیتنه ما خود پوت کنم اگر نشود ده بیتنه شمار دیگه نال مستن که است شما هم تر کی آرتیکل مگه منیزی که است مگه what is resistant starch مطلب دوستایی که اگر in case کیمریز ما که است زوم نتنسته باشه شما که است خودون شما که است سرچ میتونین what is resistant starch که است اگر شما که است سرچ کن شما دوباره resistant starch که است یک بلوک چیزا که است میخوانه خب دیگه یک مطلب شما چاول تازه کی پخته مونین اگر شما بخورین که است شوگر لیول شما که است منی خون چون که است شوگر لیول چون چانه که سپایک نه یعنی بال مای بازو که است بریشم که است نقصان ده نه لیکن اگر تور که است میگری منی یخ منی فریج ملی که است که یخ میشه بازو که است یک کلان حصه جو چاول که است چکار میشه که منی رزिस्टेंट استارچ تبدیل میشه خو استارچ که است رنگ کربوهیدرات و حساب کن رنگ شوگر وری است یک فارم شوگر د زبان ساده دم رنگ دیگه نال مستن اگر تو کی او کی رزिस्टेंट استارچ میشه وزو رزिस्टेंट استارچ د جایزی کی او د منی روده ریزیشم که است جذب شنه مطلب دوستای کی دایجستیو سیستم خانده نوم دام که است شما دایجستیو سیستم میخوان شما رو می چیزی یاد میداره مطلب زیاتر خوراک که است که جذب میشه هاضمه خو مطلب د منی دانت میشه د منی چیزا که است میشه منی معده تو میشه منی روده ریزی تم میشه لیکن منی روده ریزی یک لو کلان سیش جذب میشه خوراک است واسه کی منی روده ریزی که خوراکی هضم شده که جذب میشه او که است منی خون تو ما اگر چاول شما گرم که بالینو که مخرینو که است منی روده ریزی شم جذب میشه منی خون موره خامخا کربوهیدرات چاول زیاد است واسه که است شوگر بلی که است بلد شو که است اسپایک نه لیکن اگر تو منی رزिस्टेंट استارچ تبدیل نی بعضی سای خوراک که است که د منی روده ریزه که هضم نمیشه او که است چیکار میشه اونا که است مون منی روده کټه که است اونجی بکتریا داره واسه بکتریا که است چیکار نه که ور که است خمیر منه مثلا دیگه او خمیر کی کد وزور که است د منی فایدمند چیزا که است تبدیل منه د اونچ که است مزو خاطر تو د منی معده منی روده کټه که است تو دو رنگ بکتریا داره مثلا که است انواع و اقسام شست متما دو گروه شی مگم یک گروهش که است مو خوب بکتریا مگی یک گروهش که است مو بد بکتریا مگی خوب بکتریا شو است که تو را د هاضمه مدد منه منی چیزا که است یک بلوک فایدمند غذایت چیزا که است برای جان که است پیدا نه نقصان دیش اون است که انفکشن که است کاز منه و زمزه خاطر وقتی که تو
یک رزیستنت استارچ که است منی میده ریزید که است هضم نمیشه جذب نمیشه منی خون تو بزو که است مور منی روده کټی تو منی روده کټی که است او که است چیکار نه خوب او که مطلب از خاطری زو خمیر که میشه عمل خمیر که میشه مو فرمنتیشن میگه انگلیسی که است او خمیر که میشه هم که نانه که مو خمیر نه زولر که مو خمیر نه آردر میگن من یاوش من نختی کونه خمیر که است تو منیش من نختی یا که مثلا که است دمنیزو که است تو انزیم تیار شده که است شما که مینداختن منیش که است یست که است که مور میگی دیگه اور که تو تیار شده ایشم بلام شال جدید که است که تو مینداختی وشنه زوله که است انت بال مای خمیر که است انت بال مای نان که تو وقت نان که است سافت مای سلاخ که است منیشی مطلب اینجام که است امو عمل میشه مطلب ما بریزی که شما یک پرکتیکال چیزش نشودم این مطلب شما یک بوتل که است نشودم نه لیتاب شما یک بوتل پیش شما یک بوتل جوس معلوم میشه که منیز جوس نه شما شکل چم که شما میگنین منیزی که است چای سیاه ما مطلب تر ساده چای سیاه دم کدوم دیگه نال مستن که است شیرمنیش بوران دختم که است مطلب شیرین چنه چای سیاه شیرین است لیکن منیزو که است یک خمیر شده چای که در زبان کورین در نظر ما اور کمبوکا که است موگه که است دیگه نال شما که است سرچم میتن کمبوکا که است نالو کمبوکا که است منیزو که است بکتریا داره نال مطلب در کونیزی که است شما شاید بینگرین نه مگر مریضه نه یعنی چیزار که شما میگرین که کلرش که است کم مختلفه اونو که است بکتریا اینال شما یک چیز دیگه نوتیس کردن اینال یعنی بوتل که است الان که منیزی چای شیرینه بوتل تو خنتر آمس کده از خاطر ازی آمس کده که بکتریای درون ازی که است اونا که است که اونجا خمیر که کده دوران خمیر که است گیس که است که جوشتن مطلب ریزی که ما ثابت کردم سر ازی بوتل ما آواز نفتوخ اینال آواز پفت شنیدن اینال که است بوتل کم چیزیش که است دیگه تر موتنیه رنگی که اینا ورچر کیمو گیس که است از منش برو بدرش مطلب یعنی کمبوکر که است ما ده خانه جور کردم بیسیکلی ساده چای دیگه نال مستن منیش که است بوران دخته شیرین که شده کونه کمبوکا که منیش اندخته باز اشت دیگه شد تو که است بکتریا باید تو بکست از روشنی شیر بچاو کنی تو منی در تاریکی که است میلی یک جای مطلب بوتل باید صاف باشه چیزای باید صاف باشه چرکی خوراک تیار شده بکتریایی که نقصان ده هم منیش که است گرو میتن کنه و منیش که است دیگه منیزی که است ازی دیگه مایکرو ارگانیزم هم که است میتونه گرو کنه که مطلب تو انفکشن کاز کنه خاطر تو باید منیزی محتاط باشی لیکن این که است برای چیز خوبه همونطور که ما گفتم که مطلب که است هلپ کنه که تو روده کټی تو که است د منیزو خوب بکتریا که است مقدار شي زیاد شنه مو چیز که است ماس هم است نه ماس هم که است وشن خمیر ماس خشنه که شیر جوړ شده دیگه تو د منیز که است کونه ماس میندختی کونه ماس چرکونش بکتریا او که است شیر چکار نه شیر گرم را که است که تو میلی دیگه او که است اور که است خمیر کی مونه بس شیر که است د منی ماس که است تبدیل مونه بالکل اون سیم پروسس که است اینج موشه بس دیگه همزو خاطر که است او اینال ماس وری چیزاره سرکه وری چیزاره کمبوکا وری چیزاره که است اینار که است د زبانی مدیکل که است پروبایوتیکس مگه پروبایوتیکس که است مگه یعنی مطلب منیز نی آلریدی بکتریا که است وجود داره لیکن چاول را که ما شمار که گفتم که مثلا نال چاول را که شما مخورین یا اینی سوزی یا میوه که مطلب منیش فایبر زیاد داره منیش ریشه که زیاد داره وقتی که تور مخوری را که است پری بایوتیکس مگه یک پرو که مطلب آلریدی بکتریا داره یک است پری مطلب پیش است دیگه همزو خاطر وقتی که تور مخوری و خودشر که دمنی میده تو که است هضم نمیشه منی روده ریزید که است نه هضم نمیشه و جذبم نمیشه وضو منی روده کټی تو منی روده کټی کرافت اون که است بکتریا که اونجا که است اونا که است خمیر منه باز از او که است که گلوکوز که جور منه و گلوکوز که است مخره باز آبادی خوب بکتریا که است منی چیزی که است زیاد میشه باز بد بکتریا که است کم میشه باز اونو که است فایده از است اینال مثلا باز خو چاول چره باز چاول گفتم که مطلب چاول که تو که یخ که منو رزिस्टेंट استارچ که جور میشه باز منی روده کټی کرافت خوب بکتریا که است فید منه نه صرف بلد شوگر تر بال نموبره کورید خور میشه نان خمور کورید بخوشه دیگه نان دلت نمیخواه نه باز همزو خاطر که است این مدد مونه که تو وزن تم کم شونه وزن تم که مثلا آدم فول چاق نشنی تو فیلینگ میده مطلب تو خوب فیل نی که مطلب ما نه کوریم پوره دیگه باز دویم که است خوب بکتریای ترکی مونه بس تور که است از کولن کانسر مطلب کانسری که روده کټه که مطلب کانسر شسته ازو که است تور بچاو مونه
وزن بچاونه دیگه بلد شوگر تو کسته مینتین ونه که مطلب تو کسته چیزا نشن مثلا کسته اینی مطلب یک چند خوبیاش بود یک ریزه گپ بود دیگه ما بنیاد از کستم اکسپلینیشن چم کردم امیدم که مطلب ما برای شما کست اکسپلین کرده باشم علاوه ازی کستم مردم کست یک چیز دیگه هم کستم بوده نه مثلا مو که چاول پختنی مو چاول کست فول پختنی یا مثلا پاستا پختنی فول پختنی بس ایتالیان والا نوش که ماده اونا مگر نه تو فول پختنه کو مطلب مو قص باشه چاول مطلب تو خیده بیتن چیوی باشه این دانت مطلب سختم نباشه که تو خوردن تنی مطلب نرم نباشه فول باید پختنه کنی نزدیکی پخته شده که رسید مطلب حساب کنو که 85% این که پخته شد بس بال کو مطلب چاول فول پورا پخته نشده باشه بزو کسته مطلب چیوی مطلب تو کم بیتن خیده بیتن دیگه اونو کسته اور کسته ایندنتیت بخیال از دنته کسته در زبانی ایتالیان مگه ما ایتالیان یاد ندارم دیگه شما خودتون کسته سرچ میتونید دنته پاستا یا دنته رایس هم ترا کسته شما سرچ کن اینترنت کسته شما رو برایشم کسته پیدا مونه بعضم کسته دوستا ما در نظر از ما ماده که ما هم اکسپلین کدوم الکر چی سرسری ما از امشن از ما یست که یک گروه دوستا کسته نظام هاضمه خبره و یک بار که ما میگم سر از خلاص میشه لیکن بعضم اگر ما گوجه باشه که صحیح توضیح دادن نتونسته باشم صحیح اکسپلین کردن نتونسته باشم یا شما گو سوال داشته باشین یا حتی که تنقید داشته باشین کسته از ما ضرور برسین ما کسته خوشحالم شم تشکر دوست